طرف نمایشگاه ماشین داره، آخرین مدل، هی میری تو مغازش، آقا کبریت داری؟ میگه که نه کبریت. بعد برای این که دیگه شما رو راه بندازه میره چند تا کبریت میخوام، هر روز میاد یا آقا کبریت داری؟ میاره میذاره اونجا کنار چند تا بنز و چی، آقا کبریت داریم بیا، میخوای پول بدی؟ می نمیخواد، برو. خفه کردی برو، از بس گفتی کبریت داری. ما میریم در خونه خدا، آقا کبریت داری؟ نمیدونیم به خدا به حال خودمون بگریم یا بخندیم. خدا کبریت داری؟ میگه آره، ولی من امام زمانم دارم، امام حسین دارم. آقا کبریت داری؟